سارا هستم و بسیار خوشحال هستم که با ویدیوی جدید در خدمت شما عزیزان هستم و امیدوار هستم که تا آخر ویدیو با ما باشین و این ویدیو یک ویدیوی مفید برتان باشه. میخوایم که از کامنت های بسیار زیبا و پرمحبت شما سپاسگزاری کنم و امیدوار هستم که لایک، سابسکرایب و شیر فراموشتان نشه. دوستای عزیز، لایک کردن باعث از این میشه که زیادتر از دوستای ما بتونن که با ویدیوها دسترسی پیدا کنن. بنابراین بسیار مهم است که شما ویدیوها رو لطفاً لایک بکنین. موضوع ویدیو امروز ما در مورد آموزش دو آهنگ بسیار زیبای محلی می باشه. دوستای عزیز، همونطوری که ما در ویدیو 148 شروع کردیم در مورد از اینکه ما حداقل 10 آهنگی که در عین اسکیل و در عین ریتم جور شدن میخوایم که یک گروپ جور کنیم و در هر ویدیو 2 و یا 3 آهنگ یک جای ضبط میکنیم و در خدمت شما میگذاریم. مقصد ما این است که ما بفهمیم که یعنی در یک اسکیل یا در یک راک و در یک ریتم کدام آهنگ ها هستن. ما چطور میتونیم که از یک آهنگ و بسیار آسانی اگر در یک اسکیل باشن بر آهنگ دیگه یعنی بلخشیم و با آسانی با راحتی بنوازیم و بخونیم. که ما ویدیو 148 149 151 که در خدمت شما آماده کردیم که امروز هم این ویدیو به خدمت شما آماده میشه و یکی دو ویدیو دیگه هم همونطور گروپکی مجور میکنم که همت یک پکیج شوه که ما هر وقتی که بخوایم مثلا که یاد بگیریم که اگر مثلا یک موسیقی میکنیم و میخوایم یک آسانی از یک خواندن به دیگه خواندن بریم کدام آهنگ هستن که ما با آسانی میتونیم بریم و چی رقم بخونیم، شما میتونین که به این ویدیوها سر بزنین. دوستای عزیز، ما در ویدیو 148 زیادتر تشریح و توضیح دادیم خود اسکیل، ریتم، ولی خود انترلود یا ملودی هایی که در بین آهنگ استفاده داشتم و را یک انگشت نشان دادیم، یعنی بسیار مفصل است در ویدیو 148 که در ویدیوهای دیگه ملودی ها یا انترلودی که نواخته میشه و اونا را دیگه با یک انگشت نمی نوازیم برای اینکه وقت ما رو زیاد میگیره و دوستای ما خسته کن میشه. شما لطفا ویدیو 148 ببینین، بسیار چیزا را در اونجا کمک میکنه برای شما که باز ویدیوهای بعدی شما با آسانی یاد بگیرین. میریم دوستای عزیز یک جای شروع میکنیم. خب دوستای عزیز، ما اسکیل نشان نمیتونم برای اینکه در ویدیو 148 مورد تشریح دادیم. فقط من میگم که آهنگ از اینجا شروع میشه F ماینور کورد و گفتم که این آهنگا اکثرا در یک کورد و یا 2 آکورد اینا خوانده میشن، یعنی آهنگای مشکل نیستن. البته آهنگا ساده هستن، بسیار زیبا هستن و مهم دیگه است که چون راگ بهروی است، اگر ما احساس راگ بهروی برشان بتیم بسیار جالب میشن. دوستای عزیز که میریم و شروع میکنیم. آهنگ از اینجا شروع میشه F ماینور کورد. اگر از دستک ظلمت بمیرم گل ده گنجینه، برگ گل ده گنجینه، آینه سر زانو عروس خال میچینه. اگر ما از این قسمت شروع کنیم، خب ما از پس شروع میکنیم که میگین اگر از دستک ظلمت بمیرم، که ما از پنج شروع کردیم. ولی اگر شما از این قسمت آهنگ شروع کنین از گل ده گنجینه شروع کنین، باز وقت از گه شروع میشه. گل ده گنجینه، برگ گل ده گنجینه، آینه سر زانو عروس خال میچینه. خب من خودم از این قسمت شروع کردیم. اگر از دستک ظلمت بمیرم گل ده گنجینه، برگ گل ده گنجینه، آینه سر زانو عروس خال میچینه. به محشر دامنت را من بگیرم گل ده گنجینه، برگ گل ده گنجینه، آینه سر زانو عروس خال میچینه. تمام آهنگ اینم یک چیز از دوستای عزیز که تکرار میشه که ضرورتش نیست که مالی کلش تکرار کنم و ملودی که
در بین از این میتونین استفاده کنین، میتونین که خود ملودی از امید استفاده کنین و همچنان دیگه ملودی‌هایی که ما در ویدیو 148 در اونجا کار کردیم اونا رو میتونین که استفاده کنین که من کورت یک چیز از بین از اینا مثلا خودم انتخاب میکنم و فعلا مینوازم. اینا رو اگر خواستین که واضح‌تر ببینین در ویدیو 148 لطفاً مراجعه کنین که من ویدیویی در بالا لینکش بر شما میمانم که شما با آسانی بتونین پیدا کنین و یا همچنان حتما در آخر ویدیو ما کوشش میکنم که در اونجا هم بمانم که شما بتونین که با آسانی پیداش کنین. خب آهنگ دیگه که هستن آهنگ میده میده. این آهنگ از مشروع میشه. میده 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 خندیدناش میده، میده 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 رقصیدناش میده، میده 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 رقصیدناش میده، میده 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 خندیدناش میده. چطور استاده ای بدان ورسی میده، قلم در دستکت خط می نویسی میده، قلمت بشکنه رنگش بریزه میده، خط شرف جدایی می نویسی میده. همراه یک انگشت. چطور استاده ای بدان ارسی میده، قلم در دستکت خط می نویسی میده، قلمت بشکنه رنگش بریزه میده، خط شرف جدایی می نویسی میده. که تمام آهنگ اینمی رقمی تکرار شده. میده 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 خندیدنایت میده، میده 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 رقصیدنایت میده. و انترلودش یا مومیدی که در بین استفاده میکنین شما برای خودتان باز انتخاب بکنین از ویدیوی 148 یا از امی آهنگ پیشتری است. یعنی دمی آهنگایی که من نمی گروپ از آهنگا یا پکیج از آهنگا را که من در خدمت شما آماده میکنم یک ملودی است که شما میتونین از اون یک ملودی بر تمامش استفاده بکنین. این که شما چی رقم استفاده میکنین به گوش شنونده خسته کنه، این از کمال خودتان است که شما مکسش میکنین. بعضی قسمت ها مثلا ملودی خود می آهنگ می نوازین، بعضی قسمت ها کم تغییر میتین، نیم نوت تغییر میتین. این چیزا هست که باز به دست خود شما است که چقدر نوآوری میکنین. دوستای عزیز، همونطوری که ما دیگه آهنگا رو در ریتم مغولی تمرین کردیم، ریتم از آهنگا مغولی است میریم و اینا رو ما در تمپوی 25 اپلیکیشنی که میشه بر شما معرفی کردیم اینا تمرین میکنیم.